خب به بهانه آپدیت جدید لاجیک پرو میخوایم یه مقدار راجع به DAW ها و سیاست های بازاریابی و مارکتینگشون با هم صحبت بکنیم. چند روز پیش لاجیک پرو نسخه جدیدش اومد، از نسخه 10 به نسخه 11 ارتقا پیدا کرد. من دوست داشتم که یک ویدیویی درست بکنم و از قابلیت های جدیدش صحبت بکنم، ولی اینقدر این قابلیت ها به نظرم سطحی بود که اصلا بی خیالش شدم و اصلا نیازی ندیدم که بخوام راجبش صحبت بکنم. تنها کاری که انجام شده یک مقدار بحث AI هست که خیلی این روزها داغه، اضافه شده ساز بیس، ساز درامز و یک کیز هست که اینها با هوش مصنوعی بر مبنای تمپو و آکوردهای پروژه شما شروع میکنن به همکاری کردن و اضافه شدن به اکامپانیمنت موزیک شما و یک قابلیت اتوماتیکی که از قبل توی DAW های دیگه اضافه شده بود. فکر میکنم ریزن استودیو اولین DAW بود که چند سال پیش اینها رو داشت. لاجیک پرو تو نسخه های قبلیش درامز رو داشت، ولی الان بیس و کیز رو هم اضافه کرده به این داستان. برای یه آپدیت اصلی از نسخه 10 به 11 واقعا به نظرم قابلیت خیلی خاصی نبود که اصلا بخواد ویدیویی براش درست بشه. اما مسئله اصلی که میخوام راجبش صحبت بکنم اینه که اصلا چه سیاستی پشت این داستان هست. ببینید، ما کلا DAW ها چند سیاست کلی دارن بر مبنای بازار هدف خودشون. کیوبیس و پروتولز تقریبا بازار هدفشون کاربرهای حرفه‌ای تر و قدیمی تر هست. به خاطر همینم سیاست های آپدیتشون بر مبنای همین تعیین میشه. از طرف دیگه استودیو وان و FL استودیو اینا در واقع DAW هایی هستن که عموما سیاستشون جذب کاربرهای جدید و در واقع تازه تر هست، کسانی که در واقع مدرن ترن، امروزی ترن، رد سنی های جوون ترن و در واقع تازه نفستر هستن توی فضای تولید موسیقی. بر این مبنا هم هستش که شما میبینید که از نظر گرافیکی DAW هایی مثل FL استودیو، مثل استودیو وان خیلی کار میکنن روی جذابیت رابط کاربریشون و در واقع به این قضیه خیلی اهمیت میدن. و ترندهای روز، مثلا از زمانی که بحث AI و هوش مصنوعی خیلی مطرح شد، اولین DAWی که خیلی روی این قضیه مانور داد FL استودیو بود و DAW هایی که سیاستشون به این شکل باشه روی این قضیه خیلی مانور میدن. در طرف مقابل کیوبیس و پروتولز هنوز واکنش خاصی به اون شکل به این قضیه نشون ندادن، به خاطر اینکه بازار هدف اونها کاربرای قدیمی تر هست و میدونن که خب کاربرای قدیمی تر اونقدر به گرافیک و رابط کاربری زیبا و جذاب و قابلیت هایی مثل هوش مصنوعی اینها شاید اهمیت ندن. براشون سبک بودن، روون بودن مهمتره. حالا این وسط یه سری DAW دیگه هم داریم که اینها اصطلاحاً نیچ دارن کار میکنن، یعنی روی یک قشر خاصی زوم کردن و تمرکز اصلیشون روی اوناست. ایبلتون لایو معمولاً تمرکز اصلیش برای تولید موسیقی الکترونیک و کاربرهایی که میخوان اون موسیقی الکترونیک رو لایو اجرا بکنند هست و برای این منظور قابلیت هایی داره که واقعا تو DAW های دیگه شما به راحتی نمیتونید به اون راحتی که تو ایبلتون لایو قابل انجام هست اون کار رو انجام بدید، برای اینکه این DAW تمرکزش و هدف اصلیش رو گذاشته برای این دسته از کاربرها. یا لاجیک پرو در واقع منحصر به سیستم عامل مک هست. هدف اصلی کمپانی اپل از ارائه DAW لاجیک در واقع اینه که کاربرهای مک رو بیاره توی فضای در واقع DAW و اونها رو بی نیاز بکنه. به این معنی که یک محیط تولید موسیقی با قیمت خیلی خیلی مناسب برای کاربرهای مک تولید بکنه تا اونها بی نیاز بشن از این و این کمک بکنه به فروش سیستم عامل مک.
خب تو ایران چون که اکثرا از برنامه‌های غیر اوریجینال استفاده میکنن، شاید این قضیه خیلی به چشم نیاد. ولی اگر بنا رو بر این بذاریم که بخوایم از برنامه‌های اورجینال استفاده بکنیم، برخلاف تصور عامه که فکر میکنند تو ایران، خیلی فکر کنن که سیستم های مک سیستم های خیلی گرونیه. اگر بخوایم بنا رو بر اون قضیه بذاریم، سیستم های مک سیستم های خیلی ارزون و قیمت های مناسبی هستند. چرا؟ چون شما وقتی یک سیستم مک میگیری، سیستم عامل اوریجینال به صورت رایگان به شما داده میشه، در حالی که وقتی پی سی، در واقع یک سیستم پی سی جمع میکنید، بعد برای خرید ویندوز یه هزینه جداگانه داشته باشید. از طرف دیگه شما تو سایت خود اپل وقتی که یک سیستم عامل رو، وقتی که دارید یک سیستم میگیرید، حالا یه لپتاپ میگیرید، یه مکبوک میگیرید، آی مک میگیرید یا مک مینی میگیرید، یا هر کدوم از سیستم های در واقع مک رو میگیرید، همونجا تو سایت شما لاجیک پرو رو میتونید روی سیستمتون بخرید با یه قیمت خیلی مناسب. منظورم اینه که کلا سیاست کلی کمپانی اپل از این DAW اینه که کاربر مک در واقع با یک هزینه خیلی خیلی مناسب با خرید سیستم مک روی همون هم سیستم عامل هم DAW رو یک جا داشته باشه و به این ترتیب با یک هزینه نسبتاً معقولی و حتی بعضی وقتا کمتر از یک پی سی که بخواد با اون قابلیت ها باشه، همون کانفیگ رو داشته باشه، با هزینه کمتر شما هم در واقع سیستم رو دارید، هم سیستم عامل رو دارید و هم DAW رو دارید. به همین دلیل هم هست که لاجیک پرو بسیار بسیار DAW کاملیه، یعنی پر از سمپل ها، لوپ ها و صداهای خیلی خیلی خوبی هستش که شما گاهن حتی بی نیاز میشید از نصب کانتکت ها و در واقع سمپل لایبرری های دیگه. پلاگین های خودش، استاک پلاگینز خودش بسیار بسیار با کیفیته و در واقع کلا لاجیک پرو مبنای کاریش اینه که یک محیط کامل برای کاربر مک ایجاد بکنه که کاربر مک دیگه بی نیاز بشه از این که بخواد هزینه اضافه بکنه برای اینجور چیزا. منتها ظاهرا به نظر میرسه که در رقابت با DAW های دیگه تصمیم گرفته توی آپدیت جدیدش هدف رو در واقع یک مقدار معطوف بکنه روی جذب کاربرهای جدید و تازه نفستر و بنابراین عمده آپدیت های جدیدش و مانور تبلیغاتیش توی آپدیت جدیدش روی همین بحث AI و داستان های مرتبط با اون هست و در واقع قضیه‌ای که داره در واقع روش مانور میده فعلا تا اینجا این بوده. این وسط DAW های بی ادعا و کم حاشیه‌ای هستن که اتفاقا کارایی های خاصی دارن، مثل ریزن استودیو که خیلی از این قابلیت ها رو از همه DAW های دیگه زودتر ارائه کرده بود، ولی خب کمپین تبلیغاتی خاصی نداره و خیلی کم حاشیه و کم سر و صدا هست. همینطور ریپر که تقریبا سبکترین DAW و بهترین استفاده رو از منابع سی پی یو کامپیوتر میکنه به نسبت تمام DAW های دیگه، ولی خب اونم کم حاشیه و کم سر و صداست. بنابراین مارکت DAW ها از نظر من یک چنین شرایطی داره. حالا سوالم از شما اینه که با توجه به قابلیت های مختلف DAW ها و شرایط مختلفی که دارن، آیا فکر میکنید گذشته از این تفاوت ها توی صدادهی و تاثیر روی در واقع صدای میکس و مسترینگ پروژه شما اونجا هم تفاوتی ایجاد میشه یا نه؟ اینها فقط تفاوت‌های ظاهری و گرافیکی هست یا تفاوت در قابلیت‌های DAW ها هست که باعث میشه کاربرها بین اینها یک DAW رو انتخاب کنن؟